درختها به هم میپیچیدن و جاده را مسدود کردند. هیچ راه فراری نبود. صدای خنده‌ای از دل جنگل برخاست و همه چیز به تاریکی فرو رفت. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستیم. داستان امروز راجب آقا مهدیه. بریم که داستانو از زبون خودش بشنویم. سلام، من مهدیم و 32 سالمه. به اهل مازندران. همیشه دلم میخواست از شلوغی شهر فرار کنم و یه مدت توی طبیعت باشم. دلم برای هوای شمال تنگ میشد، مخصوصاً بوی جنگل و صدای بارون. یه روز که با نازنین دوست دخترم صحبت میکردم بهم پیشنهاد داد که آخر هفته رو بریم ویلای پدر بزرگش توی یکی از روستاهای دورافتاده مازندران. بهش گفتم باشه، شاید خیلی خوب بشه. هفته بعد روز سفر هوا خیلی عالی بود. آفتاب میتابید و باد ملایمی میوزید. ولی وقتی از جاده اصلی پیچیدیم به جاده های خاکی حس عجیبی به من دست داد. جاده باریک و پیش در پیچ بود. هر چقدر جلوتر میرفتیم درختها بیشتر و بیشتر میشدن و به هم نزدیک میشدن. انگار به هم میپیچیدن که نتونیم جلو بریم. نازنین خوشحال و بیخیال و از این چیزا داشت از خاطراتش با پدر بزرگش میگفت. یادمه که همیشه با پدر بزرگم میومدیم اینجا، ولی من حس میکردم این مسیر به طرز عجیبی ترسناک میشه. درختها انگار میخواستن ما رو توی خودشون پنهان کنن. هرچی میرفتیم جلوتر بیشتر دلم پر از دلهره میشد. صدای ماشین توی این سکوت سنگین بیشتر از همه چی به گوش میرسید. وقتی رسیدیم به ویلای پدر بزرگش همه چیز به شدت فرق میکرد. حیاط پر از علفهای بلند بود و درختهای قدیمی و ترسناک که دور تا دور خونه رو گرفته بودن. خونه هم خیلی قدیمی و چوبی بود. پنجره‌هاش خیلی قدیمی بودن و درهاش که خیلی قدیمی بودن و به سختی باز میشد. یه حس عجیبی داشتم. انگار چیزی در این خونه وجود داشت که نمیخواست اونجا باشیم. نازنین در رو باز کرد و وارد شد. با هیجان گفت اینجاست خاطرات خوبم. بیا نشونت بدم. من دنبالش رفتم، در حالی که از هر گوشه خونه بوی نم و چوب کهنه به مشامم میخورد. به اتاقها سر که میکشیدم همه چیز مسروکه و تاریک بود. هیچ کس به اینجا نمی اومد. هر چیزی توی این خونه به نظر فراموش شده بود. ولی نازنین خوشحال بود، چون برای اون اینجا پر از یادآوری از لحظه های خوب دوران کودکیش بود. یک دفعه درخت‌های بیرون شروع به لرزیدن کردند. صدای خشخش برگ‌ها و درخت‌ها به شدت بلند شد. گفتم این صدای چیه؟ نازنین هم به هیچ وجه به این حرفم توجه نکرد. اما من حس می کردم چیزی در این خونه درست نیست. وقتی وارد اتاق بعدی شدیم همه چیز دیگه غیر عادی شد. نور ضعیف چراغ نفتی که روشن کرده بودیم توی اتاق لرزید و سایه ها از دیوارها حرکت می کردن. همون لحظه صدای درخت بلندی که به سقف می خورد باعث شد قلبم از ترس به تپش بیفته. گفتم چی شده؟ نازنین هیچ جوابی نداد. وقتی بهش نگاه کردم چشماش پر از ترس شده بود. به بیرون نگاه میکرد. وقتی به دستش دست زدم دستش سرد بود. وقتی به پنجره نگاه کردم هیچ چیزی نمیدیدم. فقط مه سنگینی همه جا رو گرفته بود. به سختی گفتم نازنین چی دیدی؟ نازنین آروم جواب داد کسی بیرونه. من از پنجره نگاه کردم ولی هیچ چیزی ندیدم. دوباره برگشتم به سمت نازنین، اما اون انگار دیگه هیچ جوره خودش نبود. چشماش به کلی بیروح شده بود. اونطور که نگاه میکرد من توی دلم یه حس وحشت عمیقی پیدا میکردم. ناگهان صدای خشخش های وحشتناکی از درختها به گوشم رسید. درختها شروع به حرکت کردن، انگار که خودشون رو به شکل‌های عجیب و غیر واقعی در می آوردن. شاخه‌ها به سمت من و نازنین خم می شدن. انگار می خواستن ما رو بگیرن. صدای خنده‌ای که نه از نازنین بلکه از دل جنگت می اومد گوش خراش بود. نازنین با صدای ترسناکتر گفت دیگه تو هیچ راه فراری نداری مهدی. دستش رو به سمتم دراز کرد. من به سمتش دویدم،
اما هر لحظه که به اون نزدیکتر می شدم اون بیشتر و بیشتر از من دور می شد. انگار کل جنگل میخواست منو در دل خودش گم کنه. صدای بلندتری از طرف درخت‌ها شنیدم. انگار درخت‌ها شروع به حرف زدن کردن. تو دیگه مال ما هستی مهدی، دیگه نمیتونی از ما فرار کنی. تو هر جا بری ما دنبالتیم مهدی. هیچ جا نیست که از ما پنهان بشی. ببین ما خودمون رو تو این جنگل پنهان کردیم، حالا نوبت توی که اینجا بمونی. آره بیا با ما بمون، ما تو رو به خودمون میکشیم. حواست رو جمع کن مهدی، اینجا دیگه هیچ راه فراری نیست. همونطور که نازنین رو گرفتیم تو هم مال ما میشی. همه چیز دور و برم شروع به چرخیدن کرد. چشمام تار میدید. صدای تند تپش قلبم در گوشم میپیچید. درختها با سرعت دیوانوار به هم میرسیدن و سایه های سیاه شکل میگرفتن. در یک لحظه نازنین دوباره به جلو دوید و ناپدید شد. من فقط فریاد زدم نازنین، اما صدای فریاد من به جای این که از دهنم بیرون بیاد به صداهای ترسناکی که از جنگل می اومدن تبدیل شد. انگار همه چیز به من حمله می کرد. دستهام بی اختیار شروع به لرزیدن کردن. همزمان با لرزیدن بدنم درختها تکون خوردن و سایه هاشون بیشتر و بیشتر به طرف من کشیده می شد. وقتی برگشتم به شکل عجیب و وحشتناکی دیدم نازنین که دوباره سر جاش برگشته بود، با لبخندی که دیگه هیچ شباهتی به لبخند انسان نداشت. ایستاده بود و چشمانش کاملا سیاه و بیروح شده بود. تو دیگه مال ما هستی مهدی، ما تو رو میخوایم. حس کردم تمام بدنم داره از درون متلاشی میشه. قدمهایم سنگین شده بود. انگار که خودم بخشی از این جنگل سیاه و مرموز شده بودم. صدای خنده های دیوانوار از کنار گوشم بلند شد و قبل از این که بتونم واکنشی نشون بدم همه چیز فرو ریخت و غرق تاریکی شدم. آن سکوتی بود که همه چیز رو درون خود بلعید. نه صدای نفس کشیدن، نه صدای برگ‌ها، نه هیچ نشانه ای از زندگی، فقط تاریکی و سکوت مرگبار. به مرور متوجه شدم که نه من، نه این موجودات، نه این جنگل دیگه وجود نداریم. همه چیز به یک نقطه بی انتها رفته بود، جایی که زمان و مکان دیگه معنایی نداشت. اما ناگهان در دل سکوت یه صدای ضعیف شبیه به زمزمه به گوشم رسید. صدایی که انگار از اعماق درون خودم می اومد. با دقت گوش دادم و فهمیدم که این صدای خودم بوده. صدای درونی که آرام آرام شروع به صحبت کرد. فرار کن، هنوز وقت هست، فرار کن مهدی. با هر کلمه صدای درونم قوی‌تر و واضح‌تر می شد. یک انرژی ناشناخته، یک نیروی غیر قابل تصور در درون من بیدار شد. انگار که چیزی در این تاریکی میخواست مرا از این وضع نجات بده. تکونی به بدنم دادم و برای اولین بار در این دنیای بی زمان تونستم دستهامو تکون بدم. کم کم تاریکی اطرافم شروع به لرزیدن کرد. انگار که اون فضا از وجود من ترسیده بود. صدای گام‌های سنگین نزدیک و نزدیکتر شدن. اما این بار چیزی در درونم می جوشید که برای مقابله آماده بودم. در همان لحظه چشمم به چیزی روشن در دوردست افتاد. نوری ضعیف همانطور که در دل تاریکی می درخشید. هیچ چیزی برایم روشن نبود، اما آن نور، همان نور کوچک، همان امید گم شده مرا به سمت خود می کشید. با هر قدم جنگل تاریکتر و تاریکتر می شد، اما من می دونستم که هیچ چیزی نمی تواند مانع من شود. تمام حواسم به اون نور بود. به نظر می رسید که چیزی در دل این نور نهفته. درست در زمانی که سایه ها به شدت به من نزدیک شدن، صدای زوزه وحشتناک اجنه دوباره بلند شد. اما من بیوقفه به سمت نور حرکت می کردم. لحظه‌ای که سایه ها به من حمله کردن، نور به حدی درخشید که همه چیز رو داخل خودش غرق کرد. در همون لحظه همه چیز متوقف شد. جنگل، سایه ها، صداها، همه چیز ناپدید شد.
سکوتی دیگر، اما این بار نه از نوع مرگبار. سکوتی که در آن چیزی به من یادآوری شد. من هنوز زندم، هنوز فرصتی دارم. با خودم گفتم شاید هنوز در این دنیای مرموز گرفتار باشم، اما حالا میدانم که من مهدی هیچ وقت تسلیم نخواهم شد. وقتی به نازنین و مهدی فکر میکنم میبینم که اجنه نه تنها از بیرون بلکه از درون شروع به تسخیر کردن آدم ها میکنن. اون ویلا یه دروازه برای ورود این موجودات بود. نازنین دیگه اون نازنین قبل نبود. چیزی از دنیای دیگه به جای اون نشسته بود داخل جسمش. نازنین دیگه اون نازنین قبل نبود. چیزی از دنیای دیگه به جای اون نشسته بود توی جسمش. اجنه وقتی تصمیم میگیره کسی رو تسخیر کنه فقط بدنش رو نمیگیره بلکه روحش رو هم میدزده. مهدی که فکر میکرد از اون تاریکی فرار کرده در واقع هنوز در دنیای اونا گیر افتاده بود. اینجاست که میفهمیم فرار از اجنه نه تنها فرار از مکان هاست بلکه فرار از ذهن خود آدم هم هست. این چیزا همیشه با آدم میمونه حتی اگه به نظر برسه که دیگه رفتن. داستان امشبمونم به پایان رسید. در دل تاریکی صدای نفسها غرق شد. داستان امشبمون تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون هم درباره این ویدیوها برامون کامنت کنید. در میان سایه ها رویاهام به خواب پیچیده شد. خدا یار و نگهدارتون.